در جلوی حیاط و زیر پله چوبی حوض پرآبی بود که آبش از دهان یک شیر سنگی فواره میزد. سر شیر بزرگ بود. بوی آب بوی دشت‌ها و باغ‌ها را با خود می آورد. آواها از لای شیشه‌های رنگی و پنجره‌های مرتفع به داخل می آمد و صدای نرم شرشر آب، خشخش برگ‌های درخت پرتقال و صدای همسایه‌های دور که روز خود را آغاز می‌کردند. چطور ممکن است پدرم خانه‌ای را که بیش از 60 سال در آن سکونت کرده رها کند؟ چطور ممکن است؟